سلام. بالاخره اومدم بعد از 1 ماه، بهتر بگم بعد از 2 ماه، به خاطر اینکه توی ماه اول شما داشتید ویدیوهایی که من گرفته بودم و آرشیو کرده بودم و میدیدید. توی اون 1 ماه هم باز من نبودم و درگیر جابجایی بودم. بالاخره کارم تموم شد. اگر خدا بخواد میتونم دیگه واسهتون ویدیو بگیرم، اما خب دارم روی دکور کار میکنم. یکم این دکور دیگه دلمو زده. شاید در آینده نزدیک، شاید 1 ماه آینده بتونم یه دکور خیلی خوب واسهتون اوکی کنم که ویدیوها خوشگل‌تر بشه. دوست ندارم زیاد وقتتون رو بگیرم با حرف زدن درباره مسائل شخصی و چیزایی که واقعا اهمیتی نداره. پس بدون معطلی بریم سراغ ویدیوی امروز. تو 31 جولای 1995 دو تا قایق سوار داشتن توی کانالای آب شهر گرونینگن هلند قایق سواری می‌کردن. همونطور که داشتن قایق سواری می‌کردن متوجه یه جسم برآمده توی آب شدن. متوجه شدن که یه قسمت آب برآمدگی داره. رفتن نزدیکتر و وقتی که بیشتر دقت کردن متوجه شدن که یه کیسه خیلی بزرگه. اون کیسه یه کیسه زباله خیلی بزرگ بود که یه جسم خیلی سنگین توش قرار داشت. دورش رو با طنابای قرمز و چسبای پن از این چسبای اسباب کشی مهر و مومش کرده بودن و چند تا آجر هم ازش آویزون بود. دیگه حداقل ما جنایی بازا اینو میدونیم که وقتی یه چیزی رو توی آب بندازن بعد ازش بلوک سیمانی یا آجر آویزون باشه، معنیش اینه که تلاش کردن که اون جسم رو زیر آب نگه دارن. اما گاهی وقتا این اجسام سنگین از اون جسم جدا میشه، باعث میشه که ثبات بشه و بیاد روی آب. برای این جسم هم همین اتفاق افتاده بود. با وجود اینکه تو نگاه اول اصلا معلوم نبود که اون جسم چیه، ولی قایق سوارا اصلا حس خوبی بهش نداشتن و تصمیم گرفتن که بهش دست نزنن و پلیس رو خبر کنن. مامورای پلیس خیلی زود رسیدن و اون جسم رو از توی آب کشیدن بیرون و خیلی زود بازش کردن. متوجه شدن که نیمتنه یه خانومه، یعنی از اینجا به پایینش بود. فقط یه سری قواس رو فرستادن توی آب که کانالا رو بگردن و مابقی تیکه‌های جسد رو پیدا کنن. به خاطر اینکه واسه شناسایی کردنش و واسه تشخیص هویتش میبایست حداقل سرش رو پیدا بکنن. قواسا کل کانال رو گشتن اما موفق نشدن که چیزی پیدا کنن. پس پلیسا هم نیمتنه خانم رو برداشتن و با خودشون بردن که آزمایش کنن تا شاید بلکه بتونن اینجوری هویتش رو تشخیص بدن. ولی خب چیز عجیبی روی نیمتنه اون خانم نتونستن پیدا کنن به جز یه دونه تتوی اسم لوکاس که دور و برش هم یه سری شکل و طرح و این چیزا بود که زیر قفسه سینه‌اش بود. همونطور که گفتم اون تیکه جسدی که پیدا کرده بودن از اینجا به پایین بود. حالا شاید اشتباه گفتم، شاید گفتم از اینجا به پایین. کلا یه جوری بود که این قسمتش چسبیده بود به بدنش. اسم لوکاس رو که دیدن رفتن توی سیستمشون چک کردن ببینن که آیا کسی بوده به اسم لوکاس که بیاد گزارش مفقودی یه شخصی رو بده، که دیدن اتفاقا همین چند روز پیش یه آقای به اسم لوکاس اومده بوده پیش پلیس و گفته بوده که دوست دخترش گم شده. اسم دوست دخترش آنتوان بونت بود. با لوکاس تماس گرفتن و بهش گفتن که ما یه نیمتنه پیدا کردیم که همچین تتویی روشه، که لوکاس گفتش که به احتمال خیلی خیلی زیاد این جسد متعلق به آنتوانته، چون آنتوانت همچین تتویی رو روی بدنش داشته. رفتن خونه لوکاس و آنتوانت با هم دیگه زندگی میکردن. یه سری از وسایل شخصی آنتوانت رو از لوکاس گرفتن، مثل برس موش، مثل مسواکش، به خاطر اینکه می‌خواستن نمونه دی ان ای ازش بردارن. چون الان سرش رو نداشتن مجبور بودن یه جور دیگه جسدش رو شناسایی بکنن. با مطابقت دادن دی ان ای روی مسواک و برس با دی ان ای جسد متوجه شدن که بله جسد متعلق به آنتوانته. یه چند روزی گذشت تا یه روز ساعت 6 بعد از ظهر تو 20 کیلومتری همون جایی که نیمتنه آنتوانت رو پیدا کرده بودن یه پسر نوجوانی داشت دوچرخه سواری میکرد. همینطور داشت تو مسیر کانال به دوچرخه سواری ادامه میداد که توجهش به یه ساک ورزشی جلب شد. زیر همون پلی بود که کانال آب ازش رد میشد. رفت سمت ساک ورزشی. وقتی که نگاش کرد اصلا احساس خوبی نداشت. یعنی به این فکر نمی‌کرد که اگه الان درشو باز کنه توش لباس ورزشی میبینه. اولش با خودش فکر کرد که شاید یه چیز گرون قیمت توشه، شاید پوله، شاید طلا. ولی خب اون پسر ریسک نکرد. رفت به برادرش گفت و دوتایی با هم دیگه اومدن سراغ ساک ورزشی. درشو باز کردن و همون موقع 2 تا پای انسان به اضافه 2 تا دست پیدا کردن توی ساک. تو همون نگاه اول میتونستی بفهمی که دست و پاها متعلق به یه خانومه، به خاطر اینکه لاک داشتن. اون 2 تا پسر نوجوان خیلی سریع به پلیس خبر دادن. پلیس اومد دست و پاها رو برد و اونا رو آزمایش کردن و متوجه شدن که اینا هم متعلق به آنتوانته. الان دیگه تمام اجزای بدن آنتوانت تکمیل شده بود ولی هنوز سرش پیدا نشده بود. روی بدن آنتوانت 4 تا دی ان ای مختلف پیدا کردن که 2 تاش دی ان ای های مذکر بود. خب توی نگاه اول ممکنه اینجوری به نظر برسه که آنتوانت قبل از اینکه بمیره مورد تجاوز گروهی قرار گرفته، اما باید بگم که نه، اصلا اینطور نیست.
درباره اینکه چرا اون دی ان ای ها سر از بدن آنتوان درآوردن میخوام بهتون بیشتر اطلاعات بدم. آنتوان تو سال 1971 توی گرونینگن هلند به دنیا اومد. انقدر شرایط زندگی بد بود و اصلا خانواده‌اش صلاحیت نگهداریش رو نداشتن که از سن خیلی کم رفتن سپردنش به خالش و تا 6-7 سالگی پیش خالش بزرگ شد. وقتی که 6-7 ساله شد یهو معلوم نیست که مامانش چش میشه، میاد میگه که من دخترمو خون ببرم پیش خودم نگرش دارم. آنتوان رو از پیش خالش میبره، با اینکه آنتوان پیش خالش اوضاعش همچین بدم نبوده، زندگی خوب داشته. مادرش آنتوان رو میبره پیش خودش، اما خب متاسفانه اصلا قرار نبود زندگی خیلی خوبی رو واسه دخترش فراهم بکنه. به خاطر اینکه مادر آنتوان خودش هم معتاد بود، هم تنفروش بود. ناپدری آنتوان هم قاچاقچی مواد مخدر. قاچاقچی کم اسم گنده‌ایه واسش، در واقع میتونه بگیم مواد فروش بود. توی همچین محیطی خب خیلی سخته که بتونی خوب بزرگ بشی، بتونی شبیه آدم‌های دور و برت نشی، که خب آنتوانت کاملا شبیه آدم‌های دور و برش شد. هم معتاد شد، هم از 16 سالگی به بعد به خاطر اینکه بتونه خرج موادش رو در بیاره مثل مادرش تنفروشی میکرد. خب نمیتونیم بگیم مادرش در جریان نبوده، چرا بوده، دروغ چرا، اما خب از یه جایی به بعد کلا مادرش و ناپدریش هم رهاش کردن و آنتوانت دیگه برای خودش زندگی میکرد. نه که فکر کنید خونه ای داشته، نه، آنتوانت کارتون خواب شده بود، کنار خیابون میخوابید و از طرفی متاعی هم که استفاده میکرد هروئین بود، که خب هروئین واقعا یکی از بدترین مخدراییه که یه نفر میتونه بهش اعتیاد پیدا بکنه. اصلا عجیب نیست که آنتوان شده بود یه دختر خیلی عصبی و پرخاشگر که اصلا با هیچ کس کنار نمی اومد، به خاطر محیطی بود که توش بزرگ شده بود و چیزایی بود که تجربه کرده بود. برای همین هم حتی یه وقتایی میرفت پیش آشناها میموند، یه سری رفت پیش مادر بزرگش مونده بود، ولی به خاطر اینکه کلا حرف گوش نکن بود، به خاطر اینکه عصبی و بد اخلاق بود، معمولا زیاد پیش کسی دووم نمی آورد و تهش دوباره سر از خیابون در می آورد. تا اینکه بالاخره تو سال 1993، یعنی 2 سال قبل از اینکه جسدش پیدا بشه، بالاخره دیگه دلو زد به دریا و تصمیم گرفت که برای همیشه ترک بکنه. رفت و توی یه کلینیک ترک اعتیاد هم اسم نویسی کرد، رفت اونجا مراجعه کرد. جلسه اول گذشت، جلسه دوم بود که یه آقا پسری هم اومده بود اونجا. حقیقتا درباره اینکه اون آقا پسر اونجا چیکار داشته نمیدونم، چیزی نتونستم پیدا کنم، ولی شاید اون هم مثل آنتوان اومده بوده موادش رو ترک بکنه، چون واقعا کسی که میاد توی کلینیک ترک اعتیاد نیومده که بیاد آب بخوره، قطعا اومده که اعتیادش رو ترک بکنه. اون پسرم اومده بود اونجا کار داشته و با آنتوان با هم آشنا شدن و این پسر در واقع همون لوکاس بود. به هر حال یه جوری شد که این دوتا اعتیادشون رو ترک نکردن، از اونجا زدن بیرون، با هم دیگه وارد رابطه شدن، هم خونه شدن. اما رابطه بین این دو نفر رابطه فوق سمی بود. بجز سمی بودنش، این سمی بودنش رو بذاریم کنار که چقدر با هم اختلاف داشتن، هر دقیقه با هم دیگه داشتن جنگ می‌کردن، اما در این حال هم از هم دیگه اصلا نمیتونستن جدا بشن. از یه طرف دیگه لوکاس بجز اینکه دوست پسرش بود، یه جورایی میشه گفت اسمش خیلی زشته، روم نمیشه بگم، بهتر اینجوری بگیم که لوکاس هم دوست پسرش بود، هم واسش مشتری پیدا میکرد، مشتری های جنسی. خب آنتوان تنفروش بود دیگه، تنفروشی میکرد. خیلی جالبه که لوکاس از اون طرف خودش واسش مشتری می آورد، یعنی میدونست که دوست دخترش میره با این افراد رابطه جنسی داره، در ازاش پول میگیره. این پول رو هم لوکاس میگرفت، کلا همه پولا و اینا زیر نظر لوکاس بود. یه وقتا یه پولی هم از همون پول به آنتوانت میداد. جالبه که خودش این کار رو انجام میداد، بعد از یه طرف هم یه وقتایی واسش غیرتی میشد، چرا با اون حرف زدی، چرا به اون خندیدی، که حتی چند دفعه هم افتاد به جون آنتوانت و حسابی کتکش زد. بعد آنتوانت هم از این آدمایی نبود که ساکت بشینه، مظلوم باشه. گفتم آدم پرخاشگر و عصبی بود. میرفت بابت کتکایی که خورده بود شکایت میکرد، لوکاس رو مینداختش زندان. بعد مثلا چند وقت بعد لوکاس آزاد میشد از بازداشتگاه یا از زندان یا حالا هر جا آزاد میشد، بعد دوباره رابطه‌شون رو با هم شروع میکردن عین روز اول. روش کار این دو نفر این مدلی بود که مثلا آنتوان ساعت 8 شب قرار بود که با یه مشتری بره مثلا رابطه داشته باشه. لوکاس یکم دورتر وای میستاد، نگاه میکرد. از قبل خب شاید یه وقتایی پیش میومد که آمار اون شخص رو داشتن، یه وقتایی هم تازه مثلا توی خیابون آنتوان تو مشتری رو میدید. قبل از اینکه سوار ماشین بشه سری میرفت پیش لوکاس، مثلا میگفت اسمش اینه، شماره پلاکش رو لوکاس فرمی داشت، مشخصاتش رو مینوشت که یه وقت مثلا اون طرف بلای سر آنتوانت نیاره. البته آنتوانت همچین آدم بی دست و پای نبود، یه دونه چاقو هم داشت توی جیبش که بتونه از خودش دفاع کنه.
یه وقتایی هم البته از اون چاقو در جهت دفاع از خودش استفاده نمی‌کرد. یه وقتایی وقتی که مشتری خیلی پولدار به پستش می‌خورد، از مشتری حق‌خوازی می‌کرد، ازش یه وقتایی هم قایمکی دزدی می‌کرد. 26 جولای 1995 یعنی دقیقاً 5 روز قبل از اینکه جسد آنتوانت رو پیدا کنن، ساعت‌های 2:30 نصف شب، آنتوانت با یکی از مشتریاش میره. خب لوکاس اونور وایساده بوده دیگه، میباید شماره پلاک و اینا رو یادداشت می‌کرده. آنتوانت خیالش راحت بود. دیگه نرفت که با لوکاس چیزی رو چک بکنه. سوار ماشین شد و رفت. ولی خبر نداشت که لوکاس همون موقع ها خوابش گرفته بود. یادش رفته که مشخصات اون مشتری رو توی دفترش یادداشت بکنه. این بود دلیل اینکه یه سری دی ان ای های مذکر روی بدن آنتوانت پیدا کرده بودن. آنتوانت کارگر جنسی بود و اگر 1000 تا دی ان ای هم روی بدنش پیدا می‌کردن تعجبی نداشت. اصلا لحظه‌ای که می‌خواستن دی ان ای بگیرن، یکی از کارآگاه‌ها برمیگرده میگه که این کار فایده‌ای نداره. این آدم تنفروش بوده. ما میتونیم 1000 تا دی ان ای از روی بدنش پیدا کنیم که متعلق به یه سری مشتری باشه که از هیچ جا خبر ندارن. ولی خب یه کارآگاه دیگه گفتش که نه، ما موظفیم با این فرد هم مثل بقیه رفتار بکنیم و دی ان ای ها رو از بدنش گرفتن. 2 تا دی ان ای مذکر بود، یه دونه دی ان ای مؤنث بود. یه دی ان ای دیگه هم بود که مربوط میشد به یه سگ از نژاد ژرمن شپرد. دی ان ای میتونه شامل هر چیزی باشه، میتونه ناخن یه نفر باشه، میتونه خون باشه، میتونه بزاق باشه، هر چیزی میتونه باشه. از اون سگ یه سری مو روی جسد آنتوانت پیدا کردن. توی بدن آنتوانت هم مقدار خیلی زیادی حشیش بوده که خب تعجبی نداشت دیگه. آنتوانت معتاد بود، معتاد خیلی خیلی بدجوری هم بود که خیلی مواد مصرف میکرد. اما خب یه چیزی که این وسط عجیب بود این بود که مقدار مصرفی مشخصه که چقدره. وقتی که تو بخوای فقط برای مصرف روزانت یه چیزی رو مصرف کنی معلومه چقدره. این مقدار حشیشی که توی بدن آنتوانت بود یه مقداری از حالت عادی بیشتر بود. از یه طرف دیگه معمولا معتادا اینطوری نیستن که بیان همزمان شیشه و هروئین و نمیدونم کوکائین و اینا رو همزمان یه جا با هم دیگه مصرف کنن. ولی اونجوری که مشخص بود آنتوان قبل از فوتش چند مدل مختلف مواد رو با هم دیگه مصرف کرده بوده. یعنی بیشتر اینجور به نظر می رسید که انگار بهش مواد رو یا خورونده بودن یا بهش تزریق کرده بودن که حالا یا مثلا بکشنش، یه کاری کنن اووردوز کنه، یا اینکه بتونن بیهوشش بکنن. ولی خب هیچ کدوم اینا علت فوتش نبود. علت فوت آنتوانت این بود که بهش از فاصله خیلی خیلی نزدیک با یه دونه شاتگان چند دفعه شلیک کرده بودن. گلوله‌های شاتگان به قلب و ریش خورده بود و سوراخشون کرده بود و این علت مرگش بوده. ولی بدن آنتوانت آش و لاش بود. معلوم بود قبل از اینکه بکشنش حسابی کتکش زده بودن. بعد اینجور نبود که فقط بهش مشت زده باشن، فقط بهش لگد زده باشن. هم مشت زده بودن، هم لگد زده بودن، هم اینکه کلی هم بهش ضربه چاقو زده بودن. به خاطر همین قضیه کتک خوردن پلیس بدجوری به لوکاس مشکوک بود، چون لوکاس سابقه کتک زدن آنتوانت رو داشت. حتی در همین حد شدید هم سابقش رو داد. چند دفعه آنتوانت رو یه جوری کتک زده بود که کار آنتوانت به بیمارستان کشیده بود. برای همین هم هر بار آنتوانت ازش شکایت میکرد میتونست به خاطر جراحات خیلی زیادی که روی بدنش بود لوکاس رو بندازه زندان. ولی یه چیزی این وسط نمیخوند. لوکاس خودش اومده بود گزارش مفقودی دوست دخترش رو داده بود. از یه طرف دیگه هم داشت از تنفروشی دوست دخترش پول در می آورد. آخه چرا باید بزنه بکشتش؟ به جز همه اینا لوکاس توی تمام مدت هر چیزی که میدونست رو گفت. هر سوالی ازش میپرسیدن جواب میداد. هیچ کدوم از بازجویی‌هاش عجیب و غریب نبود. حرفاش اصلا ضد و نقیض نبود. بعدم کلا اینجوری نبود که بهش بخوره که کسی رو کشته باشه. هر کاری کردن، هر جوری سعی کردن یه چیزی از توی لوکاس در بیارن. حتی رفتن خونه‌ش رو حسابی گشتن. از محلی‌ها درباره‌اش سوال کردن. میگفتن که آره معتاده، آره دوست دخترش فلانه، ولی اینطوری نیست که بخواد بزنه بکشتش. برای همین هم لوکاس جزو مظنونین پلیس اولش بود، اما خیلی زود تبرئه‌اش کردن، چون واقعا اصلا هیچ مدرکی نبود که نشون بده لوکاس همچین کاری رو کرده. یه قاتل سریالی اون قدیم ندیما توی هلند بوده به اسم ویلم ونجیک که متدش اینطوری بوده که به مقتولاش اول حسابی تجاوز می‌کرده، بعدم خفشون می‌کرده، با دست می‌کشتتشون. اینجوری نبوده که به سرشون ضربه بزنه، چاقو بزنه، بهشون تیراندازی بکنه. نه اصلا اینطوری نبوده. توی 2 سال اخیر این ویلم ونجیک 2 تا کارگر جنسی رو از همون کارگرهای جنسی که توی پاتوق آنتوانت میومدن و تنفروشی میکردن رو به قتل رسونده بوده. برای همین فرضیه مطرح شد که شاید قتل آنتوانت هم به دست همین قاتل سریالی انجام شده. اما خب همونطور که گفتم اون قربانیاشو خفه میکرد.
ولی خب آنتوانت خفه نشده بود اصلا. اون قاتل سریالی قربانیاش رو مسله نمی‌کرد، ولی جسد آنتوانت خیلی خیلی با دقت و خیلی تمیز مسله شده بود. تازه اون 2 نفر قبل از اینکه به قتل برسن اصلا کتک هم نخورده بودن، ولی آنتوانت خیلی کتک خورده بود. یه 3 هفته‌ای گذشت که یهو پلیس برمن آلمان یه گزارشی رو واسه پلیس گرونینگن میفرسته. واسه پلیس گرونینگن نوشته بودن که 3 هفته پیش توی کانال آب یه ساک ورزشی ما پیدا کردیم که توی اون ساک یه سری تیکه های جسد بوده که البته متعلق به یه آقا بوده. کانال رو گشتیم، موفق شدیم سر اون آقا رو هم پیدا کنیم، اما نیمتنش رو نتونستیم پیدا کنیم. اون قربانی توی برمن آلمان سابقه کیفری داشته، برای همین هم خیلی راحت از روی اثر انگشت تونستن هویتش رو شناسایی کنن. اون یه شهروند هلندی به اسم آقای هری رو بود. درسته که هری هلندی بود، ولی از اونایی بود که سفر زیاد میرفت، مخصوصا به آلمان خیلی سفر میکرد. توی آلمان خلاف کرده بود، برای همین هم اسمش توی سیستم پلیس ثبت شده بود. اصلا قبل از اینکه من بخوام بهتون بگم که چرا پلیس آلمان این گزارش رو واسه پلیس هلند فرستاد، قطعا خودتون دارید میگید که چقدر شباهت این 2 تا پرونده زیاده. واقعا هم همینطور بود. اصلا پلیس آلمان برای همین گزارش رو فرستاد. به خودشون میگفتن که چقدر متد کشته شدن این 2 نفر شباهت داره. جفتشون هم تیکه‌هایی از اجسادشون توی ساکای ورزشی پیدا شده بوده. برای همین هم یه سری کاراگاه از هلند رفتن آلمان واسه تحقیقات بیشتر. پرونده ها از نظر زمانبندی خیلی به هم نزدیک بودن. حتی اینجور به نظر می رسید که شاید هر 2 تا قتل توی 1 روز اتفاق افتاده یا نهایتاً چند ساعت یا 1 روز با هم دیگه اختلاف داشتن. از نظر روش هم خیلی شباهت داشتن. هر 2 تا جسد به یک شکل مسله شده بودن. اینقدر روش مسله شدنشون به هم دیگه شباهت داشت که واقعا انگار نشون میداد که کار یک نفره. اون کسی که این 2 تا جسد رو تیکه کرده بوده اولا خیلی ماهر بوده، اصلا خرابکاری نکرده بوده، خیلی تمیز قطعات رو جدا کرده بوده. بعد مثلا هر 2 تا جسد رو به یه شکل تیکه کرده بوده، یعنی قشنگ دستها رو از یه نقطه قطع کرده بوده، پاها رو از یه نقطه. قبل از اینکه همکارش رو شروع کنه دیدید قصابا میخوان چاقوهاشون رو تیز کنن، مثلا 2 تا چاقو رو اینجوری به هم دیگه میمالن. اینم اومده بوده تیزی چاقوش رو روی پای هری و پای آنتوانت انگار تست کرده بوده. عین همون طنابای قرمز، عین همون آجرها و عین همون چسبا روی هر 2 تا جسد بوده. ولی یه سری تفاوت‌ها هم با هم دیگه داشتن. اینکه به هری با کلت کمری شلیک کرده بودن، در صورتی که ما گفتیم به آنتوانت با شاتگان شلیک کرده بودن. یه تفاوت دیگه هم این بود که هر 2 تا جسد توی فاصله 180 کیلومتری پیدا شده بودن، یعنی از هم دیگه خیلی فاصله داشتن. و تفاوت آخر هم این بود که اگر بخوایم در نظر بگیریم که یه نفر از این 2 تا آدم ناراحت بوده بنا به هر دلیلی، یا یه قاتل سریالی بوده که یه سری آدم‌ها رو طبق یه الگوی خاصی به قتل می‌رسونده، هری و آنتوانت هیچ شباهتی به هم دیگه نداشتن. به جز مسئله جنسیتی، آنتوانت یه کارگر جنسی بود، خیلی هم فقیر بود، اصلا وضعش خوب نبود، اعتیاد داشت. ولی هری اصلا هم چنان آدمی نبود، برعکس هری اتفاقا از اونایی بود که خیلی ها میشناختنش، وضع مالی خیلی خوبی هم داشت. ولی حالا چون فهمیده بودن این 2 نفر هر 2 تاشون اهل گرونینگنن و پرونده هاشون هم خیلی به هم دیگه شباهت داره، تصمیم گرفتن دربارهشون تحقیق کنن. با خودشون گفتن که شاید اصلا هری و آنتوانت اصلا هم دیگه رو شاید بشناسن، شاید اصلا نسبتی با هم دیگه داشته باشن. به هر حال یه چیزی این وسط بوده که این 2 تا پرونده انقدر به هم دیگه شباهت داشته. درسته که گفتم هری برعکس آنتوانت خیلی ثروتمند بوده، اما توی مورد دیگه با آنتوانت میشه گفت وجه اشتراک داشت این بود که خب جفتشون آدم‌هایی بودن که اهل خلاف بودن. هری در واقع قاچاقچی مواد مخدر بود. حالا اول پرونده اشتباهی درباره ناپدری آنتوانت یهو گفتم قاچاقچی، ولی الان واقعا میگم هری واقعا قاچاقچی بود، یه قاچاقچی خیلی پولدار که خب یه جورایی میشه گفت بین‌المللی کار میکرد. فقط به هلند بسنده نمیکرد، از هلند یه وقتایی میرفت اسپانیا، یه وقتایی میرفت بلژیک، مواد مخدر رو همه جا به راحتی جابجا میکرد. هری 2 تا کافی شاپ داشت، اما نه از اون کافی شاپ هایی که ما میریم میشینیم قهوه میخوریم، نه، از اون کافی شاپ هایی که یه مقداری بعد دربارشون توضیح بدم. توی هلند این مورد هست، حالا شاید جاهای دیگه هم باشه، اما اونجوری که من متوجه شدم توی هلند یه سری کافی شاپ ها هستن که مواد مخدر سرو میکنن. یه مقدار مجازی در روز به افراد بالای 18 سال هم فقط میدن، معمولا هم فقط ماریجوانا سرو میکنن. اینطوری نیست که مثلا هروئین و کوکائین و اینجور چیزا بتونی توی این کافه ها پیدا کنی.
اصلا یه سری منو دارن، میتونی تو نوشیدنیت رو یه جوری بخوری که توش برات ماریجوانا بریزن، یا یه سری دسر یا یه سری غذا، و خب مشتریای زیادی هم داره. اصلا کلا توی هلند استعمال مواد مخدر تا یه حدیش مجازه. حالا نه اینکه بتونی خیلی راحت خرید و فروش بکنی، خیلی قانونی باشه، نه اصلا اینطوری نیست، اما انقدری مجاز بوده استفاده از یه بخشی از مواد مخدر که یه سری کافی شاپ تأسیس شده که این خدمات رو به مردم ارائه میده. هری هم 2 از این کافی شاپ ها داشت که اتفاقا وضع مالی خیلی خوبش رو هم مدیون همین کافی شاپ ها و البته قاچاق مواد مخدر بود. بعد این کافی شاپ ها اصلا جای خانوادگی نیستن، معمولا مجردا میرن، معمولا کسایی میرن که حالا میخوان یه حالا هولی بکنن، معمولا آدمای عادی، آدمای خیلی با آبرو و آدمای خانواده دار معمولا همچین جاهایی نمیرن. جالبه که با وجود اینکه ماریجوانا رو خیلی راحت توی این کافه ها سرو میکنن، اما خیلی براشون مهمه و اصلا بزرگ نوشتن که استفاده از سیگار و استفاده از مشروب کاملا توی این کافی شاپ ها قدغنه. البته فکر میکنم به خاطر اینکه ممکنه با ماریجوانا تداخل داشته باشه، شاید از این دید این رو نوشتن، وگرنه قطعا بعدشون که نمیاد خودشون هم سرو بکنن و پول بیشتری به دست بیارن. مسیر هلند به آلمان ایست بازرسی اونقدر سفت و سختی نداره، یعنی به خاطر اینکه خب مردم روزانه خیلی تردد میکنن این مسیر رو، ایست بازرسیاش اونقدر سختگیر نیستن. هری هم از همین استفاده میکرد و برای همین هم انقدر راحت میتونست موادش رو از هلند به آلمان، از آلمان به هلند یا به جاهای دیگه جابجا بکنه. البته یه سری گشتا هستن که مثلا رد میشن توی ماشینا رو نگاه میکنن، ولی اینجوری هم نیست که خیلی سفت و سخت بیان تک تک ماشینا رو بگردن تا بفهمن که کی مواد داره کی نداره، مگر اینکه حالا یه نفر آمار کسی رو بهشون بده. در کنار همه اینا تن فروشی هم توی هلند قانونیه. یه سری قوانین داره، اما علت قانونی بودنش اینه که با خودشون میگن قانونی باشه که ما بتونیم حواسمون رو به این کارگرای جنسی بدیم. کسی مثلا یه وقت نبره سر به نیستشون بکنه، وقت چون واقعا ثابت شده هر چیزی که غیر قانونی باشه مردم واقعا گندشو در میارن. ولی وقتی که مثلا بدونن فلان تن فروشی که اینجا وایساده پلیس هم حواسش هست، یه مقداری شاید مردم حواسشون رو بیشتر جمع بکنن. یعنی اینکه آنتوانت توی خفا این کارو انجام نمیداده، میرفته توی محله مورد نظر وای میستاده، خیلی راحت با هر مشتری دلش میخواسته میره، هیچ کس هم کاری به کارشون نداشته. پلیس رفتن به اون منطقه که من از اینجا بعد بهش میگم پاتوق، چون اسم خیابونش رو حقیقتا نمیدونم چیه، ولی پاتوق جایی بود که همین خانم‌ها میمدن و تن فروشی میکردن. پلیس رفت اونجا با خانمای دیگه صحبت کرد. اونا تقریبا میتونم بگم همشون آنتوانت رو میشناختن. ظاهرا آنتوانت زیاد اونجا میرفته، برای همین هم همه میشناختنش. مثلا یه قسمتی از خیابان گلشهر کرج، کسایی که کرج ساکنن میدونن منظورم کدوم قسمته، هست که خانمای تن فروش میرن وای میستن. که من هر بار مثلا گلشهر کار داشتم رد شدم از اونجا، بلا استثنا یه خانومیه حدوداً 50 خورده ساله، اون همیشه هستش. یعنی ما بقیشون شاید نباشن، ولی این همیشه هستش، من همیشه اینو میبینمش. خانوما اطلاعات زیادی به پلیس دادن، ولی جنبندی حرفاشون رو به صورت اون چیزی که روایت کردن براتون من میگم. گفتن که اون روز، یعنی اون شب مد نظر که یعنی آنتوانت دیگه ناپدید شده، اون شب آنتوانت حدودای ساعت 10 شب همراه با لوکاس وارد پاتوق میشن. یکم این ور اونور میچرخن. لوکاس رفته بوده توی منطقه خودش وایساده بوده، دفترش رو هم آماده گذاشته بوده که اگه آنتوانت خواست با کسی بره سریع در بیاره یادداشت بکنه. ساعت 11 میشه و یه ماشین قرمز میاد سمت آنتوانت باهاش هم صحبت میشه و لوکاس هم از دور همه آمار ماشین رو مینویسه و آنتوانت هم سوار اون ماشین قرمز میشه و از اونجا میره. تنها چیزی هم که اون خانوما بهش دقت کرده بودن این بود که اون آقا، یعنی همون صاحب ماشین قرمزه، موهای طلایی خیلی خوش رنگی داشته. ساعت 12:30 شب هم آنتوانت از پیش اون آقا برمیگرده دوباره توی پاتوق. وقتی برمیگرده خیلی خوشحال بوده، شاد و پر انرژی. میره از ساقی که همون اطراف بوده مواد میخره، بعدم برمیگرده پیش خانوما، همون همکاراش، واسه اولین بار مواد مخدرش رو با اونا شریک میشه. همه تعجب میکنن، آنتوانت اصلا از این اخلاقا نداشته. اتفاقا ازش هم میپرسن، میگن ها چی شده، دست و دل باز شدی، داری ولخرجی میکنی؟ که آنتوانت برمیگرده بهشون میگه که اون مشتری که باش رفتم همون ماشین قرمزه پول خیلی زیادی بهم داده. بعد آنتوانت اون پولایی که به ساقی داده بوده و مواد خریده بوده ازش، نصفشون گیلدر هلندی بوده، نصفشون هم مارک آلمانی. چون که ما داریم درباره سال 1995 صحبت میکنیم، واحد پول آلمان و واحد پول هلند اون موقع هنوز یه دست نبوده، هنوز یورو نبوده. واحد پول آلمان مارک بوده و واحد پول هلند هم گیلدر بوده. پس وقتی که اون مشتری بهش
دو تا واحد پول رایج رو داده، یعنی به احتمال خیلی زیاد اون شخص به جز اینکه توی هلند رفت آمد داره، توی آلمان هم احتمال خیلی زیاد رفت آمد داره که هم پول آلمانی داشته هم پول هلندی. بعد از اینکه آنتوانت موادش رو در کنار همکاراش مصرف میکنه، یه ماشین سفیدی میاد توی پاتوق و آنتوانت میره سمتش و سوار ماشین میشه. ولی اون ماشین سفیده ماشین غریبه یا یه تازه وارد نبوده، یه خانم آقایی بودن که آنتوانت رو از قبل میشناختن، مشتریای ثابتش بودن که خب به احتمال خیلی زیاد از این زوجهایی بودن که دوست دارن مثلا شخص سومی رو وارد رابطه‌شون بکنن. آنتوانت میره عقب میشینه، باشون صحبت میکنه. خانوما حالا دیگه خیلی دقت نکرده بودن که اینا چی میگن، ولی دیده بودن که آنتوانت خیلی عادیه، یعنی اینجور نبود که با اون خانم آقا در حال بحث و جدل باشه. اتفاقا میگفتن داشت باشون بگو بخند میکرد و صحبت میکرد. خیلی جالبه که اون دو نفر با اینکه مشتری‌هاش بودن، ولی آنتوانت چند بار هم ازشون دزدی کرده بود و خودش اومده بود واسه همکاراش تعریف کرده بود. حتی این چجوری توی ذهن خانم‌ها مونده بود، موقعی که ماشین سفیده میرسه اونجا و آنتوانت می‌خواسته بره سمتش، برمیگرده به همکاراش میگه که اینا همونایین که چند بار مثلا تیغشون زدم، چند بار ازشون دزدی کردم. ولی خب عجیبه که اون دوتا حالا یا نفهمیدن آنتوانت ازشون دزدی کرده یا خیلی آدمای بخشنده‌ای بودن که دوباره اومده بودن سراغش. یکم گپ میزنن، بعد آنتوانت از ماشینشون پیاده میشه و خداحافظی میکنه و دوباره میره سر جاش وای میسته که مشتری جدید رو پیدا کنه. یکم میگذره، ساعت دیگه نزدیکای 3:30-4 بوده. آنتوانت میره یه گوشه که مواد بکشه. دوباره همون موقع بوده که دیگه خانوما آنتوانت رو نمیبیننش دیگه، اصلا یادشون نمیاد از اون لحظه به بعد دیده باشنش. از اون طرف هم لوکاس دیگه کم کم چشاش گرم میشه و خوابش میگیره. دیگه نه لوکاس نه اون خانوما هیچ کدوم دیگه اون شب آنتوانت رو نمیبینن. دمدمای صبح دیگه ساعت 4:30-5 بود که یهو لوکاس از خواب میپره و میبینه که ای داد بیداد، آنتوانت نیستش. مشخصات ماشینی هم که آنتوانت باهاش رفته رو نتونسته یادداشت بکنه. میره کوچه‌های اطرافو میگرده، میره از خانوما میپرسه، ولی هیچکس آنتوانت رو ندیده بوده. با خودش میگه که خب باشه نگران باشم، آنتوانت که بچه نیست، بعدم چاقو داره، بلد از خودش دفاع کنه. با اینکه دلش شور میزده ولی خب تصمیم میگیره که صبر کنه تا بالاخره آنتوانت خودش برگرده. دیگه لوکاس برمیگرده خونه، ولی هر چی صبر میکنه، خب موبایل هم نبوده دیگه اون موقع، هرچی صبر میکنه آنتوانت نمیاد. برای همینم نگران میشه و میره و گزارش مفقودیشو به پلیس میده. اون روزی که لوکاس میره و گزارش مفقودی رو میده، دقیقاً 3 روز بعدش بود که جسد آنتوانت رو پیدا میکنن. الان دیگه پلیس میدونست آخرین ساعات زندگی آنتوانت چطوری گذشته. وقتش بود که همین رو درباره هری هم چک بکنن. واسه هری دستشون خیلی بازتر بود، چون آنتوانت درسته که گفتم یه سری همکار داشت، ولی همکاراش فقط اسمش رو میدونستن، اصلا کسی رفت آمدی با آنتوانت نداشت، خانواده و فامیلی هم نداشت که پیگیرش باشن. ولی هری اینطور نبود. هری خانواده داشت، هری بچه داشت، هری کلی رفیق داشت، شریک داشت. برای همین میتونستن درباره هری خیلی بهتر تحقیق بکنن. اونجوری که از صحبت اطرافیان فهمیدن هری آدم خیلی جدی بوده، خیلی عصبی بوده، از اونایی که زود جوش میارن، از اونایی که نمیتونستی راحت باشون صحبت بکنی. یه دوست دختری داشته که در واقع میشه گفت دوست دختر سابقش، چون زمانی که هری از دنیا رفته بوده اینا خیلی وقت بود که با هم دیگه رابطه رو تموم کرده بودن. ولی از اون دوست دخترایی بود که نزدیک 10-12 سال بود که توی زندگی هری بود. یه دختر 12 ساله هم از رابطه‌شون داشتن، ولی خب هیچ وقت ازدواج نکرده بودن. این دوست دخترش که اسمش هم ماریا بود، اون قدیم ندیما کافی شاپای هری رو اداره میکرد. اتفاقا از این زنایی هم بود که خیلی خیلی کار بلدن، خیلی هم میشناختن، اصلا نه به اعتبار هری ها، کلا خیلی ها ماریا رو به خاطر سفت و سخت بودن و زرنگ بودنش میشناختنش. این اواخر هم همونطور که گفتم رابطه رو تموم کرده بودن و فقط توی مسائل کاری و توی مسائلی که در مورد دخترشون بود با هم دیگه در ارتباط بودن، ولی ارتباط دیگه‌ای با هم دیگه نداشتن. هری یه مرد خیلی قد بلند بود، نزدیکای 198 بود قدش، سیبیلای خیلی کلفتی داشت، با اینکه عصبی بود، با اینکه بد اخلاق بود، ولی به خاطر اینکه پولدار بود همه باهاش خوب بودن، همه ازش حساب می‌بردن. هری انقدر پولدار بود که تازگی‌ها یه مزرعه بزرگ پرورش ماریجوانا خریده بود. میخواست اونجا ماریجوانا پرورش بده. بعد از طرفی رفته بود زیر مزرعهش یه عالمه کانتینر گذاشته بود و اونجوری که دیگرون میگفتن از برنامه‌های آیندهش با بقیه صحبت کرده بوده، گفته بوده میخوام یه چیزی هولوش 10 تن ماریجوانا بکارم، بعد برداشت کنم و بعدم بفروشم. بماند که به جز اون مزرعه کلی مزرعه دیگه توی هلند، آلمان، بلژیک، توی حتی اسپانیا و برزیل داشت، کلی خونه داشت، یه عالمه ماشین لوکس داشت.
خلاص خیلی پولدار بود. اما یه چیزی که خیلی عجیب بود این بود که دقیقاً همون روزی که پلیس آلمان گزارش رو واسه پلیس هلند میفرسته و میگه که آره ما هم یه جسدی داریم که شرایطش مشابه جسد شماست، دقیقاً همون روزها، نه اینکه فرداش، نه اینکه دیروزش، دقیقاً همون روز ماریا میره پیش پلیس و یه چیزایی رو واسه پلیس تعریف میکنه. ماریا میگه که من آخرین باری که هری رو دیدم 25 جولای بوده. با وجود اینکه خب دیگه ارتباطی بینمون نبوده، ولی فردای اون روزی که از همکارای مشترکمون بهم زنگ میزنه و میگه که بیا مزرعه هری چون من باهات کار خیلی مهمی دارم. اون آقا همون همکار مشترکشون اسمش هنک بوده. ماریا رو حساب اینکه هنک رو میشناخته، آشنایی قبلی داشته، قبول میکنه بره مزرعه هری و با هنک صحبت کنه. وقتی میرسه اونجا انتظار داشته خب هری هم باشه دیگه، ولی میبینه که هری نیست. هنک اونجا تنها بود. ماریا رو میکشه یه گوشه و بهش میگه که ببین من هری رو گروگان گرفتم. اگه میخوای آزادش کنم باید 600,000 دلار آمریکا به اضافه 100 کیلو ماریجوانا بهم بدی. اینم بدون که این پولی که ازت میخوام سهممه، پول زور نیست. من و هری کلی معامله ها با هم دیگه انجام دادیم و هر بار هری سهم منو خورده و پولی کرده. منم برای همین گروگان گرفتمش. الانم تو به خاطر اینکه دسترسی داری به اموالش موظفی که اینا رو به من پرداخت کنی و منم بعدش هری رو آزادش میکنم. ماریا خیلی گیج شده بود، اصلا نمیدونست که هنک داره درباره چی صحبت میکنه، حسابی هم ترسیده بوده. هی از هنک میپرسه که چرا این کارا رو میکنی، اصلا چه اتفاقی افتاده، واسم بیشتر توضیح بده، من نمیفهمم منظورتو. هنک هم میگه تو کاری به این کارا نداشته باش، کاری که بهت گفتم رو بکن. اگر پول و ماریجوانا رو واسم نیاری مطمئن باش یه نفر میذارم که بیسچاری تو و دخترتو تعقیب بکنه. اگر یه روزی از در خونت اومدی بیرون و دیدی یه ماشین قرمز داره دنبالت میاد، بدون که از طرف منه. که اتفاقا همین اتفاقم افتاده بود. یه ماشین قرمز یه هفته تمام ماریا و دخترش رو تعقیب میکرده. قشنگ معلوم بود که از طرف هنکه و داره آمار ماریا رو بهش میده. ماریا انقدر میترسه، بیشتر هم واسه دخترش انقدر میترسه که زنگ میزنه به هنک و بهش میگه که باشه من نصف اون مبلغ رو الان میتونم جور کنم و واسط بیارم، نصفش رو هم بعدم برات میارم. هنک هم قبول میکنه. یه روز ماریا اون مبلغی رو که گفته بوده توی ساک میذاره و میره توی یه خیابونی که با هم دیگه قرار گذاشته بودن، توی مرکز شهر بوده، یه جای پرتردد بوده. میره اونجا و ماشین هنک کنار خیابون پارک بوده. میره از کنار ماشین هنک رد میشه و ساکو میندازه توی ماشین و یعنی که نصف اون مبلغی که توافق شده بود رو به هنک میده. ولی هنک هری رو آزادش نمیکنه. ماریا هی زنگ میزده به هنک و میگفته که گوشی رو بده به هری من باش صحبت بکنم. که دست آخرم هنک واسه این که دیگه از شرش خلاص بشه بهش میگه که ببین اگر که دوباره زنگ بزنی، اگر برای من مزاحمت ایجاد بکنی، یه بلای سر خودت و دخترت میارم. برای همین هم ماریا حسابی میترسه و تصمیم میگیره که بره پیش پلیس. اینکه دقیقاً همون روز خاص میره و گزارش مفقودی هری رو میده واسه پلیس خیلی عجیب بود و باعث شد که بهش خیلی مظنون بشن. چون جدای از همه اینا ماریا به هری خیلی خیلی نزدیک بوده. درسته که دیگه اون رابطه عاشقانه بینشون نبوده، ولی بیشتر حساب کتابا و بیشتر کارا و اصلا اداره کافی شاپ های هری به عهده ماریا بوده. پلیس و افراد پزشک قانونی رفتن تا خونه و مزرعه هری رو بگردن. با خودشون میگفتن به هر حال هری یه چیزی توی خونش باید داشته باشه، یا شاید توی خونش به قتلش رسوندن، شاید توی مزرعهش به قتلش رسوندن، ولی همه جا عادی بوده، همه جا ترتمیز بوده. یه مقداری به هم ریختگی بود، اما اینجور نبود که خون ریخته باشه، اینجور نبود که مورد عجیبی بتونن پیدا کنن. تنها مورد عجیبی که پیدا کردن این بود که متوجه شدن توی مزرعه هری یه سگ ژرمن شپرد هست که خب اگه یادتون باشه گفتم که روی بدن آنتوان دی ان ای سگ ژرمن شپرد رو پیدا کرده بودن، که خب این احتمال رو میدادن که شاید آنتوان رو توی مزرعه هری کشتن. البته این فقط در حد احتمال بود. نمیشد فقط به خاطر حضور دی ان ای سگ ژرمن بگی که خب آنتوان اینجا کشته شده. الان موقع این بود که یه مقداری درباره هنک تحقیق بکنن. بعد میرفتن ببینن که این هنک کیه، اصلا آیا واقعا هری رو گروگان گرفته بوده بعدش حالا هری کشته شده، یا دروغ گفته و اصلا از اول خودش هری رو به قتل رسونده بوده. حین این که داشتن درباره هنک تحقیق میکردن یه اسمی مرتب تکرار میشد: یوهان. همه یوهان و هنک رو با هم دیگه میشناختنشون. یعنی وقتی پلیسا میرفتن درباره هنک تحقیق بکنن همه میگفتن آره اتفاقا یه رفیق صمیمی داره به اسم یوهان که اینجوره اونجوره. چیزی که درباره یوهان عجیب بود این بود که تازگی‌ها وضع مالیش خیلی خوب شده بود. رفته بود یه دونه طراح دکوراسیون آورده بود، خونش رو کلاً دیزاین کرده بود، واسه زنش یه دونه ماشین اسپورت خریده بود، در صورتی که اصلاً قبل از اون وضع مالی خوبی نداشته. مسافرت‌های آنچنانی میرفتن، یه سری رفته بودن با خانواده‌اش دیزنی لند. خیلی عجیب بود واسه همه که
یهو انگار یوهان یه ثروت خیلی کلونی اومده بوده توی حسابش. برای همینم قبل از این که برن سراغ هنگ میرن سراغ یوهان، میرن خونه یوهان رو میگردن. توی خونش یه دونه اره خونی پیدا میکنن. خون روی اره متعلق به انسان بوده، اما هنوز مشخص نبود که متعلق به کیه. البته با دی ان ای هری و آنتوان مطابقت دادن، ولی خب به اونا مربوط نمی‌شده. ولی خب توی اون لحظه وقتی که اره رو اصلا پیدا کردن، انقدری که مطمئن بودن که یوهان و هنگ این دو نفر رو به قتل رسوندن که سری رفتن و دستگیرشون کردن. البته یوهان و هنگ یه مدتی بود که گم و گور شده بودن و بعدش تونستن توی خونه پدری هنگ توی آمستردام دستگیرشون بکنن. توی اروپا کلا وقتی که یه نفر یکی رو میکشه، قوانین حقیقتا بیشتر به نفع قاتله. یعنی مثل آمریکا نیست که بیشتر بخوان به حبس ابد و این چیزا فکر بکنن. توی اروپا معمولا بی‌عدالتی خیلی انجام میشه. چند سال قبلتر برادر هنگ توی یه دعوای خیابونی به قتل میرسه. قاتلش فقط 5 سال میره زندان، در صورتی که هنگ معتقد بوده که این آدم باید کلا یا حبس ابد بگیره یا اعدام بشه، چون برادرش رو با چاقو به طرز خیلی وحشیانه‌ای به قتل رسونده بوده. از اونجایی که قاتل برادرش آزاد شده بوده، هنگ کلا از پلیس کینه داشت. از پلیس هلند متنفر بود. اصلا وقتی پلیس توی خیابون میدید اصلا حسابشون نمیکرد. برای همینم وقتی دستگیرش کردن، پلیسا رو اصلا حساب نمیکرد. اصلا اجازه نمیداد چیزی ازش بپرسن. هم بهشون بی‌احترامی میکرد، هم به سوالاشون جواب نمیداد. هر کاری کردن حاضر نشد صحبت بکنه. هر کاری، یعنی با ملایمت باش حرف زدن، با قلدری باش حرف زدن، فایده نداشت. خیلی آدم سفتی بود و اصلا همکاری نمیکرد. دیدن از راه معمولی نمیشه، تصمیم گرفتن که از یه روش دیگه ازش حرف بکشن. بار آخری که ازش بازجویی کردن و دیدن که حرف نمیزنه، از اتاق بردنش بیرون. یه سری بازجو اومدن توی اتاق، یه سری عکس به در و دیوار زدن. عکسای تیکه‌های جسد هری بود. بعد اومدن یه کار دیگه هم انجام دادن. اومدن کنار این تیکه‌های جسد عکسای دختر هنگ رو گذاشتن. دخترش هم سن زیادی نداشت، دختر بچه بود. فکرشو بکنید مثلا عکسای خونی، عکسای خیلی خیلی ناجور که اصلا حتی ما تو حالت عادی هم نمیتونیم تحملشون بکنیم، بعد بیای عکس یه دختر بچه معصوم و بیگناه رو کنارشون بذاری، خب قطعا پدرش یه حالی میشه و به قولی دل سنگ رو هم آب میکنه. این روشی که انجام دادن اصلا تو تاریخ هلند بی سابقه بود. واسه اولین بار بود که این کار رو میکردن. اصلا ثبت شد توی تاریخ هلند که این روش توی فلان روز با فلان مجرم انجام شده. این دفعه که آوردنش داخل و عکسای این مدلی رو بهش نشون دادن، اصلا لحن کارگاه هم عوض شد. دیگه جوری باش صحبت میکردن که یعنی ما با تو اصلا شوخی نداریم. قضیه رو خیلی هم شخصیش کردن که تو خجالت نمیکشی، تو وجدان نداری، تو میدونی الان دخترت چه وضعیتی داره، در و همسایه الان به دخترت هی میگن بابات قاتله، توی مدرسه که میره همه بهش میگن بابات قاتله، تو میدونی داری چه بلایی سر بچت میاری. ولی هنگ چغرتر از این حرفا بود و اینا هیچ کدوم تأثیری روش نداشت. 2 روز تمام این روال ادامه داشت تا تصمیم گرفتن که بیدار نگرش دارن، تصمیم گرفتن که گشنه نگرش دارن، که شاید بشه گفت این بیداری و این گرسنگی بود که بالاخره باعث شد که هنگ خسته بشه و تصمیم بگیره که صحبت بکنه. هنگ تعریف کرد، گفتش که من و هری با هم دیگه توی کار قاچاق مواد مخدر بودیم. خیلی هم پول در می آوردیم، سفرهای کاری زیاد میرفتیم، ولی توی این سفرهای آخرمون موقعی که رفته بودیم اسپانیا که یه معامله خیلی گنده هم انجام داده بودیم و منم سهم خیلی کلونی داشتم، هری هر بار که اسم سهم من می اومد بحثو عوض میکرد. اوایل جوری بود که آره سهمتو میدم، ولی میپیچون. ولی از این جایی به بعد که دید من خیلی دارم اصرار میکنم، قشنگ علنی بهم گفتش که چه سهمی؟ موادو که مال من بوده، تو فقط با من همراهی کردی، همه چی مال من بوده، تو چه سهمی بردی این وسط؟ حتی 1 قرون هم حاضر نشده بوده به هنگ بابت اینکه توی سفرها باهاش بوده بهش پول بده. سهم هنگ یه چیزی اولوش $30,000 بوده. هری $30,000 واسش پول خورد بوده، اما خب میخواسته هنگ رو بپیچونه و همین پول رو هم بهش نده. هنگ ادامه داد که روز 25 جولای داشتیم طبق معمول همیشه سر همین مسائل با هم دیگه بحث می‌کردیم. طبق معمول هری هی داشت میگفتش که من پولی به تو بده کار نیستم، من نمیدم. خیلی اعصابم خورد شد ولی سعی کردم خودم رو کنترل کنم. فرداش رسید، یعنی 26 جولای، رفتم پیشش و رفتم به مزرعه‌اش. یعنی تصمیم گرفتم که این دفعه هر جوری که هست پولمو ازش بگیرم. طبق معمول داشتیم صحبت می‌کردیم، بحث می‌کردیم. باز هری گفت پولتو نمیدم، که یهو چشم افتاد به گوشه اتاق و دیدم که یه دونه میله فلزی خیلی گنده اون گوشه است. ورش داشتم و باهاش چند بار محکم زدم توی سرش، ولی خالی نشدم. با وجود اینکه هری بیگوش شده بود،
این ضربه‌ای که بهش زدم واسم کافی نبود. رفتم توی ماشینم و کلت کمریمو آوردم و چند بار بهش شلیک کردم. اینو در نظر داشته باشید که جزئیات اینکه واسه قتل هری از کلت کمری استفاده شده بوده رو اصلا عمومیش نکرده بودن. یعنی اینطور نبود که بگی خب الان هنگ یه چیزی شنیده، مثلا حالا داره داستان رو طبق چیزایی که شنیده میگه. نه، وقتی که اشاره کرد به کلت کمری یعنی اینکه ثابت میکرد که کار واقعا کار خودش بوده. و خب این که به سر هری واقعا یه سری ضربه ها زده شده بود که با توجه به حرفای هنگ که میگفت با میله زدن به سرش، مشخص بود که این دقیقاً اتفاقیه که افتاده. خیلی ناراحتم از این که به خاطر حالا قوانین اروپا یا حالا هر چیزی، با اینکه هنگ داشته همچین اعترافی میکرده ولی اصلا عکسای درست حسابی ازش نیست. من خیلی سخت تونستم فقط فیلمای بازجوییشو پیدا کنم که اونا رو واسهتون میذارم دیگه. به بزرگی خودتون ببخشید، تقصیر من نیست که عکس زیادی ازش موجود نیست. هنگ ادامه داد که وقتی کشتمش خیلی ترسیدم. همش میگفتم نکنه یه نفر بفهمه من بیفتم زندان. برای همینم توی مزرعه‌اش جسدش رو قایم کردم. مزرعه هم انقدر بزرگ بود که تو خیلی راحت بتونی یه جسد رو توش قایم بکنی. جسد رو قایمش کردم. بعد رفتم زنگ زدم به رفیقم یوهان، همونی که گفتم یهو پولدار شده بوده. براش قضیه رو تعریف کردم. بهم گفتش که غمت نباشه، من خیلی زود میام اونجا و دوتایی از شر جسدش خلاص میشیم. یوهان اومد مزرعه هری و وقتی که هری رفت در باز کرد واسش، دید که یه دونه شمشیر خیلی گنده توی دستشه. ازش پرسید این واسه چیه. یوهان هم بهش گفتش که خب قراره سلاخیش بکنیم دیگه، قراره تیکه تیکش بکنیم از شرش خلاص بشیم دیگه. بعدم یه چند ساعتی دوتایی با همون شمشیر مشغول شدن و جسد هری رو تیکه تیکش کردن. آخر سرم لباساشو آتیش زدن، تیکه‌هاشو گذاشتن توی کیسه زباله. کیسه زباله رو هم با طناب و با چسب پهن مهرموم کردن. بعدم یه سری آجر ازش آویزون کردن چون که قصد داشتن برن و بندازنش توی آب، اما نه توی هلند. سوار ماشین میشن، رانندگی میکنن، میرن آلمان. همونطور که گفتم ایست‌بازرسی‌هاش خب همچی خیلی سفت و سخت نبودن. اینا راحت با همون جسدی که تو ماشین بوده رد میشن، میرسن آلمان. بعدم جسد رو میندازن توی کانال آب. خیلی عجیب بود که غواصا کل کانال آب رو گشته بودن. همونطور که گفتم به جز قسمت اول سر رو هم تونسته بودن پیدا کنن، ولی یه نیمتنه دیگه از هری مونده بود که اونو نتونسته بودن پیدا بکنن. با کمک توضیحاتی که هنگ میده موفق میشن که بالاخره نیمتنه هری رو پیداش بکنن. نیمتنه دقیقاً بین کانال آبی بوده که گرونینگن و برمن رو از همدیگه جدا می‌کرده. هنگ و یوهان به این امید بودن که وقتی جسد هری رو ببرن توی آلمان بندازنش، توی آلمان کسی هری رو نمیشناسه، باعث میشه که کسی نتونه پیداش بکنه، باعث میشه که اگر هم پیدا بشه کسی نتونه شناساییش بکنه. اصلا کلا وقتی که جسد رو تیکه میکنن امیدشون به اینه که جسد شناسایی نشه. این دوتا خبر نداشتن که هری توی آلمان سابقه داشته و به راحتی پلیس آلمان همون لحظه‌ای که جسد رو پیدا میکنه هویتش رو هم شناسایی میکنه. از یه طرف به خودشون میگفتن وقتی بندازیمش توی آب، به خاطر اینکه الان تابستونه جسد سریع تجزیه میشه، انقدر شکل و شمایلش به هم میریزه که اصلا نمیشه این جسد رو شناساییش کرد. پلیس متوجه شد که توی همون روزا که هری به قتل رسیده بوده، یوهان یه دونه ماشین قرمز اجاره کرده بوده. ماشین قرمز رو من چند بار توی ویدیو تکرار کردم. یکی این که خب اولا ماریا گفته بود که یه ماشین قرمز منو تعقیب میکرده و دو این که آنتوان اون شب آخر قبل از اینکه ناپدید بشه و قبل از اینکه اون ماشین سفید که رفیقاش بودن بیان پیشش، سوار یه ماشین قرمز میشه و میره. همون ماشین قرمزی که بهش پول آلمانی و پول هلندی میده. همون ماشین قرمزی که صاحبش موهای طلایی داشته. از یوهان عکسی نیست. واقعا نمیدونم موهاش چه رنگ بوده، اما توی ویدیوهای بازجویی اونجوری که من دقت کردم خب هنگ هم بوره. یعنی شاید اون آقای مو طلایی هنگ بوده، شاید هم یوهان بوده، ولی من اسم میکنم شاید یوهان بوده. ولی خب متاسفانه ما عکسی نداریم که بدونیم موهای یوهان چه رنگیه. ولی نمیدونم چرا من احساس میکنم یوهان از اسمش بهش میخوره که موهاش طلایی باشه. نمیدونم چرا واقعا از روی اسم احساس میکنم موهاش طلایی بوده. الان حدس پلیس این بود که شاید اون شب که آنتوان با اون ماشین قرمز رفته، بعد از اینکه رابطه جنسی داشته با طرف یا حالا هر چیزی، شاید یه چیزی شنیده، شاید یه چیزی دیده، برای اینکه ساکتش بکنن بهش اون همه پول داده بودن، چون نرخش خب مشخص بود دیگه. ولی همونطور که گفتم آنتوان وقتی برمیگرده انقدر یارو بهش پول داده بوده که میره کلی مواد میخره و با انقدر مواد زیاد بوده با زنه توی پاتوق هم مواد رو شریک میشه. یعنی انقدر پول زیاد بهش داده بوده.
اما نباید یادمون بره که آنتواند از پیش اون صاحب ماشین قرمز صحیح و سلامت برمیگرده دیگه، که بعد میره مواد میخره. اولی پلیس به این فکر میکرد که شاید بعدش، یعنی مثلا 1 ساعت بعدش، صاحب ماشین قرمز لحظه ای که لوکاس خوابش برده دوباره برگشته و آنتواند رو با خودش برده. شاید تشخیص دادن که بهتره آنتواند رو ساکتش بکنن. ولی اینا در حد فرضیه بود. هیچی نبود که اینا رو بتونه ساپورت بکنه، هیچی نبود که بتونه ثابت بکنه آیا واقعا همین اتفاقیه که افتاده، هرچند که خیلی منطقیه. ولی خب نمیشه بر اساس یه سری حرف بتونیم 2 نفر رو محکومشون بکنیم. از یه طرف دیگه پلیس احساس میکردن که هم ماریا، هم هنگ، هم یوهان به شدت آدم‌های ریاکار و دروغگویان. حرفاشون خیلی با هم دیگه تناقض داشت. به نظر میرسید که هر ستاشون دارن یه چیزایی رو پنهون میکنن و دارن یه دروغایی میگن. مثلا ماریا رفته بود به یکی از آشناهاش گفته بود که من بابت آزادی هری 300,000 گیلدر پول دادم به هنگ. بعد باز رفته بود به یکی دیگه از آشناهاش گفته بود 200,000 گیلدر دادم. به یکی دیگه گفته بود نمیدونم 100,000 گیلدر دادم. عددهای مختلف و خیلی پرت گفته بود. معلوم نبود که تاش واقعا آیا همچین پولی داده یا دقیقاً چقدر داده. از همون موقعی که ماریا رفت پیش پلیس و گفتش که آره هنگ این کارو کرده و الانم یه نفر با ماشین قرمز منو تعقیبم میکنه، پلیس واسه این که از ماریا و دخترش حفاظت کنه یکی از نیروهای خیلی زبده و خیلی خوبش رو به اسم آقای راب که یه مأمور پلیس خیلی حرفه‌ای بود رو گذاشت که 24 ساعت مراقب ماریا و دخترش باشه. ولی بعد یه مدت گندش در اومد که ماریا و راب وارد رابطه عاشقانه شدن که خب بجز اینکه این خلاف قوانینه، اصلا این دوتا آدم به هم نمیخوردن. راب پلیس بود، ماریا یه آدمی بود که با هری قاچاقچی یه زمانی بوده، خودش بین قاچاقچی‌ها بوده، اصلا این دوتا به هم دیگه نمی اومدن. و الان بالا دستای راب داشتن به این فکر میکردن که نکنه راب قبل از همه این اتفاقا ماریا رو میشناخته. اگر اینطوری بود واقعا واسه راب گرون تموم میشد. برای همین هم تصمیم گرفتن که چک کنن ببینن آیا این 2 نفر از قبل همدیگه رو میشناختن یا نه. همونطور که گفتم راب یه نیروی پلیس خیلی زبده و خیلی حرفه‌ای بود. از طرفی آدم با اخلاقی بود، همه دوستش داشتن. چند دفعه بوده که به عنوان نیروی برتر شناخته شده بوده. تو سال 1981 مسئول نظارت به کافی شاپ ها بوده، همون کافی شاپ هایی که براتون گفتم که هری هم 2 تاشو داشته، که صاحبان این کافی شاپ ها اتفاقا با راب خیلی اوکی بودن، بهش خیلی احترام میذاشتن. راب اینطور نبوده که بره بهشون گیر بده، ولی یه وقتایی میرفته چک میکرده، سر میزده که یه وقت اونا قوانین رو زیر پا نذارن. پلیس هم الان داشت این احتمال رو میداد که شاید راب از اون دوران ماریا رو میشناخته. همونطور که گفتم ماریا یه زمانی توی 2 تا از کافی شاپ های هری کار میکرده، اونا رو اداره میکرده، با خودشون میگفتن شاید از اون موقع این 2 تا هم دیگه رو میشناسن. ولی تو سال گذشته یه اتفاق خیلی عجیبی افتاده بوده. هری خیلی عصبانی، یه جوری که اصلا کلا کارت میزدی خونش در نمیومده، یه روز وارد اداره پلیس میشه، داد میزنه، میگه اتاق راب کجاست. اتاق راب رو بهش نشون میدن، میره و جلوی همه راب رو تهدیدش میکنه، میگه پاتو از زندگی من بکش بیرون، از دخترم فاصله بگیر، از دوست دخترم فاصله بگیر. و خب پلیسا اون لحظه اینو نمیدونستن و وقتی رفتن درباره گذشته راب و ماریا تحقیق کردن متوجه شدن که یه روزی این اتفاق افتاده بوده. همه اینا یه چیزی رو فقط به پلیس میرسوند، اینکه هری یه آدم عصبی و کنترلگر بوده، از اونایی بوده که واقعا خون ماریا رو توی شیشه کرده بوده و ماریا با همدستی راب نقشه قتلش رو کشیده بوده که از شرش خلاص بشه. با ماریا و راب صحبت کردن، جفتشون همه چی رو انکار کردن، گفتن که ما هیچ دستی توی قتل هری نداریم. از طرفی به ماریا گفتن که آره یه روزی هری اومده بوده اینجا داد میزده میگفته راب اله راب بله. ماریا گفتش که من یه بار یه مشکلی واسم پیش اومده بود، اومدم اداره پلیس، اولین کسی هم که دیدم راب بود. راب به من راهنمایی کرد، شماره دفترش رو به من داد و من هر بار یه مشکلی در رابطه با قانون داشتم به راب زنگ میزدم. هری هم سر همین غیرتی میشه و واسه همین اومده بوده داشته واسه راب خط و نشون میکشیده. حرفای ماریا و راب تا حدودی منطقی بود، هیچ مدرکی هم نبود که نشون بده این 2 تا کار خلافی انجام دادن، به جز همون رابطه‌ای که شروع کرده بودن که خب همونطور که گفتم خلاف قوانین بوده و نباید این کارو میکردن. اما اینجوری هم نبود که از زیر رادار پلیس خارج بشن، همچنان بهشون شک داشتن و زیر نظرشون داشتن. یه چیز دیگه هم که فهمیدن این بود که یه روز قبل از اینکه ماریا بیاد و گزارش مفقودی هری رو بده، زنگ زده بود اداره پلیس و گفته بوده با راب کار دارم. وقتی درباره اینم از ماریا پرسیدن گفتش که خب به خاطر اینکه فقط من اونجا راب رو میشناختم
زنگ زدم که ازش راهنمایی بگیرم. اتفاقا درباره هری هم ازش سوال کردم، گفتم که آره اینجوریه و رابم بهم گفته که پشت تلفن نمیشه، باید بیای ایستگاه پلیس و حضوری گزارش مفقودیشو ثبت بکنی. راب را نمیتونستن از اداره پلیس اخراجش بکنن چون مدرکی نبود که نشون بده کار خاصی انجام داده. تنها کاری که کردن این بود که منتقلش کردن به یه پایگاه دیگه نزدیکای مرز آلمان که اونجا خدمت بکنه. ولی جالبه که حتی این فاصله‌ای هم که بینشون افتاد باعث جداییشون نشد و چند وقت بعد راب و ماریا با همدیگه ازدواج کردن. و همونطور که گفتم این دوتا با همدیگه خیلی فرق می‌کردن و کارفرماهای هری خیلی نگرانش بودن. ماریا به نظرشون زن خطرناکی میرسید، کسی که یه عمر کنار قاچاقچیا بوده و کافی شاپ های مواد مخدر رو اداره میکرده. اما راب آدم خیلی خوبی بود، همه واسش نگران بودن و همش فکر میکردن که نکنه یه روزی سر راب رو هم ماریا زیر آب بکنه، چون همه پلیسا به این باور بودن که قتل هری زیر سر ماریاست. ولی راب کور و کر شده بود، هر چی بهش میگفتن که این زن به دردت نمیخوره گوش نمیداد و رابطش رو همچنان داشت با ماریا ادامه میداد. اما الان دیگه دغدغه پلیس ماریا و راب و رابطه‌شون و ازدواجشون و این داستانا نبود. میبایست تمرکزشون رو میذاشتن روی هنک و یوهان. به هر حال الان مدارکی که داشتن فقط علیه این دو نفر بود و اعترافاتی هم که داشتن فقط اعترافات هنک بود. دادگاهشون برگزار شد و همونطور که انتظار میرفت هنک یکی از خبره‌ترین و یکی از ماهرترین وکیلای شهر رو گرفت که خب یه بچه هم باشه میتونه اینو مطرح کنه. یعنی حتی اگه یه وکیل چرت و پرت هم میگرفت باز هم این موضوع توی دادگاه قابل بررسیه. وکیلش اولین حرفی که زد این بود که روشی که از موکل من بازجویی کردن یه روش کاملا غیرقانونی و غیر اخلاقی بوده. اومدن تحریک روانیش کردن، اومدن عکس دخترش رو گذاشتن کنار تیکه های جسد و خلاصه ریز جزئیات اتفاقایی که توی اتاق بازجویی افتاده بود رو توی دادگاه گفت، به خاطر اینکه هر جور بخوای حساب کنی همین الانش هم این روش رو انجام بدی باهات برخورد میشه. اجازه نداری از روش هایی که غیر متداوله واسه بازجویی استفاده بکنی. حتی مثلا به فرض اگر قبل از این که یه نفر رو دستگیر کنی حقوقش رو واسش نخونی، بعد هر اعترافی که ازش بگیری سندیت نداره. طرف بعدها ها برمیگرده میگه که حقوقمو واسم نخونده بودن، من نمیدونستم میتونم وکیل بگیرم. برای همینم میتونن بگن که آقا کل اعترافاش تحت فشار بوده، در حضور وکیلش نبوده و همه چی بره زیر سوال. به خاطر همین حرفای وکیلش بود که بالاخره هنک رو تبرئه‌اش کردن، یعنی از قتل هری تبرئه‌اش کردن. همچنان اتهام تهدید و اخاذی علیه ماریا به هنک وارد بود و به خاطر همونم بهش 5 سال حبس دادن. سال 1996 بود و هنک توی زندان بود، داشت محکومیتش رو میگذروند که دو تا از نگهبان زندان رفتن پیش رئیس پلیس و براش گفتن که هنک جلوی چشم خود ما اعتراف کرده که هری رو به قتل رسونده. برای همینم دادگاه مجدد واسش برگزار شد و این بار قاضی بهش 10 سال حبس اضافه تر داد. ولی همچنان یه سری شک و شبهه ها این وسط وجود داشت. هنک گفته بود که هری دیگه روز 26 جولای کاملا دیگه مرده بوده و اصلا دیگه زنده نبوده که کسی بخواد ببینتش. ولی یه سری شاهد اومدن جلو و میگفتن که 26 جولای هری رو دیدنش. یکیشون گفتش که 26 جولای من هری رو دیدم، با 2 نفر دیگه توی یه ماشین بود، قیافش هم پر از اضطراب و ترس بود. یه نفر دیگه هم اومد و گفتش که اصلا قبل از اینکه خبر اینکه هری کشته شده به گوش همه برسه من شنیده بودم که هری رو توی آلمان کشتنش، در صورتی که هنک گفته بود که توی هلند هری رو به قتل رسوندیم نه توی آلمان. به خاطر وجود همین شاهدا بود که کم کم یه سری فرضیه‌های جدید مطرح شد که نکنه اصلا افراد دیگه ای اومدن هری رو کشتن، یا شاید یه سری افراد دیگه هم در کنار هنک بودن توی این قضیه دست داشتن. شاید یه سری گروه خلافکار، یه سری تبهکار، یه سری افرادی که به خاطر مسائل حالا مواد مخدر و این داستانا با هری مشکل داشتن، شاید این اشخاص اومدن و هری رو به قتل رسوندن. حین تحقیقاتشون بود که متوجه شدن یه اسم مرتب تکرار میشه، یه مردی به اسم استپ که استپ قصاب بود، از این قصابای خیلی خشنی که با هیچکی شوخی نداره، اصلا آدم خوبی نبود، مرتب با تنفروشا رابطه داشت و به خاطر اینکه هم قصاب بود پلیس احتمال میداد که شاید وظیفه تیکه کردن اجساد به عهده استپ بوده، چون همونطور که گفتم اجساد هر دوتاشون خیلی حرفه‌ای مسله شده بود و کار یه آدم غیر حرفه‌ای و آدم معمولی نبود. معلوم بود که طرف یا خیلی این کارو انجام داده، چندین بار این کارو انجام داده و بار اولش نیست، یا همین که خب طرف قصابه و اصلا میدونه که از کجا باید کدوم قسمت رو قطع بکنه. جمع‌بندی تمام فرضیه‌های پلیس تهش شد یه چیزی که شاید
شبیه داستان تخیلی به نظر برسه، ولی در این حال واقعا منطق ازش میچکه. به نظر من خیلی منطقیه. البته پلیس این داستان، این فرضیه، این روایت، هرچی که هست رو به عنوان اتفاقی که در اصل افتاده بوده مطرح کرد. هنگ واقعا بابت مسائل مالی از هری عصبانی بوده، زده کشتتش. استپ و یوهان به عنوان رفیقاش دوتایی اومدن کمکش، جسد رو تیکه تیکه کردن. بعد احتمال خیلی زیاد از پولا و از چیزایی که هری داشته تونستن گیر بیارن، حالا با اخاذی از ماریا یا تونستن از توی مزرعه‌اش چیزایی رو پیدا بکنن. خوشحال بودن بابت اینکه هری رو از سر راه برداشتن و از طرفی جیبشون هم پر شده. تصمیم گرفتن که یه جشنی با هم دیگه بگیرن. میرن توی همون پاتوق، همون خیابونی که تنفروشا بودن، یه زن تنفروش رو انتخاب میکنن، میارن باهاش ستایی رابطه دارن. یعنی خب خوشحال بودن، میخواستن یه عشق و حالی بکنن. وقتی که کارشون تموم میشه، و البته تو پرانتز اینو اضافه کنم که به احتمال خیلی زیاد اون خانوم، اون تنفروش آنتوانت بوده. وقتی که کارشون تموم میشه، وقتی که میخواستن آنتوانت رو برش گردونن به پاتوق، آنتوانت یا یه چیزی دیده یا یه چیزی شنیده. حالا یا تهدیدشون کرده از اونجایی که خب با چاقوش زیاد اونو تهدید میکرده، که البته این بعیده چون اونا 3 نفر بودن. شاید هم اصلا تهدیدی نکرده، شاید خودشون واسه بستن دهنش کلی پول بهش میدن. آنتوانت با وجود اینکه از اونجا میره، ولی اینا میشینن فکر میکنن و به این نتیجه میرسن که نه، بهتره که اونو هم از بین ببرن. پس یوهان با همون ماشین قرمز برمیگرده پاتوق و لحظه‌ای که لوکاس خوابش برده، آنتوانت رو مجدد با خودش میبره و بعد میبرنش مزرعه هری، میکشنش و همونطوری مسلش میکنن. علت وجود موی ژرمن شفرد روی جسد آنتوانت هم همین بوده که توی مزرعه هری به قتل رسیده. همه اینا منطقیه، درسته، ولی هیچ مدرکی نیست که بتونه این ادعای پلیس رو ثابت بکنه. تو اون زمانی هم که اینا داشتن این تئوریا رو مطرح میکردن، استپ اصلا کلا رفته بود برزیل، دسترسی خاصی بهش نداشتن. اما خیلی هم گفتن به احتمال زیاد با همون سهمی که از حق و سکوتی که از ماریا گرفتن موفق شده که بره برزیل. بعدش هم سال 1996 که دادگاه دوباره هنگ برگزار شده بود، اصلا استپ دیگه از دنیا رفته بود، فوت کرده بود، دیگه از استپ نمیتونستن چیزی در بیارن. ولی خب پرونده هری از نظر قانونی کاملا حل شده بود. به هر حال یک نفر اعتراف کرده بود، یه سری مدارک داشتن. ولی برای پرونده آنتوانت اینطور نبود. پرونده آنتوانت میشه گفت نیمه باز بود ولی روز به روز داشت سرد و سردتر میشد. پلیس انقدر درمونده شده بود که از مردم محلی خواست تا اگر آنتوانت رو میشناسن بیان جلو، اگر روز قتل آنتوانت رو دیدن بیان جلو، یا اگر چیزی شنیدن، اگر اطراف اون جایی که جسد آنتوانت پیدا شده بودن چیزی پیدا کردن بیان. یعنی خلاصه دست به دامن مردم عادی شده بود که بلکه یک نفر یه سرنخی بیاد به پلیس بده. تصمیم گرفتن که بیان تک به تک مدارکی که پیدا کرده بودن رو بررسی کنن. اول اومدن درباره اون آجورا تحقیق کردن. متوجه شدن که اون آجورایی هستن که خیلی معروفن توی سطح شهر، همه از اونها استفاده میکنن. چیز خاصی نیست که یعنی تو فکر کنی که آقا 10 مدل بوده فقط واسه فلان شرکت بوده، نه، کلی ازشون تولید شده بود. همچنان هم خط تولیدش ادامه داشت و نمیتونستن خیلی روی اون مانور بدن. مثل این میموند که از کنار خیابون این آجورا رو برداری، انقدر که استفاده کردن ازشون توی شهر رایج بود. اما ساک ورزشی برعکس آجورا میتونست مدرک خیلی خاصی باشه، چون از این ساکای ورزشی نبود که توی تمام باشگاه‌ها یا توی تمام فروشگاه‌ها ببینی. ساک ورزشی متعلق به شرکت برق بود، شرکت برقی که اتفاقاً چسبیده بود به پاتوق. این شرکت برق به مناسبت کریسمس یه سری ساک تولید کرده بود و به کارمنداش داده بود. توی همین ایران هم دیدید یه وقتایی مثلا شرکت‌های خاص، صنایع فولاد، لوله سازی، اینا یه وقتایی مثلا یه سری گیفت ها، یه سری ساک ها، سررسیدا، این چیزا تولید میکنن و به کارمنداشون میدن. اینم همینطوری بود. یه چیزی هولوش 3000 تا از اون ساکای ورزشی رو به کارمندا و به کارگراشون توی کریسمس اون سال داده بودن. فراخوان زدن و گفتن که همه افرادی که بهشون از این ساکا دادیم، تمام کارگرا و کارمندا، همراه با ساکشون بیان با پلیس صحبت بکنن. ولی خب یه خوبی که داشت این بود که با وجود اینکه این ساکا هدیه بودن، ولی یه لیستی داشتن که توش نوشته بودن که این ساکا رو به کیا دادن، آمار همه رو داشتن. برای همین وقتی که از اون 3000 نفر خواستن بیان و اعلام حضور بکنن، خب
احتمالش هم خیلی زیاد بود که خیلی ها این وسط یا نیان یا ساکشون رو نداشته باشن. همه اومدن ساکاشون رو آوردن. من حتی یه تیکه فیلم پیدا کردم که نشون میده کسایی که اومدن. حتی برای من جالب بود که این ساکا رنگای مختلف هم داشت، یه سریاش سبز بود، یه سریاش حالت جیگری رنگ بود. همه ساکاشون رو آوردن، ولی از بین این 3000 نفر یه چیزی اولوش 70 نفر ساکاشون رو نداشتن. از بین این 70 نفر مثلا میشه گفت شاید یه چند نفر نیومدن اصلا، یه چند نفر هم اومدن گفتن که ما ساکامون مثلا خراب شده، پاره شده، انداختیم دور. یه سریاشون گفتن ما دادیمشون مثلا به یه نفر دیگه که استفاده بکنه. یه نفر دیگه بود میگفت من گمش کردم نمیدونم چیکارش کنم. حقیقتا نمیتونی به خاطر اینکه کارمند شرکت برق ساک ورزشی که بهش هدیه داده بودن و گم کرده یقهشو بگیری با خود ببریش اداره پلیس. پس پیگیری این سرنخ میشه گفت از اول هم اشتباه بود. این وسطا یه سری شاهدا اومدن و با پلیس صحبت کردن. یکیشون یه خانمی بود که میگفت من یه روز داشتم با پسرم نزدیکای جایی که جسد آنتوان پیدا شده بود پیاده روی میکردم که یه ونی رو دیدم که اتفاقا این ون مربوط میشد به شرکت برق. الان هم ساک ورزشی هم ون جفتش متعلق به شرکت برق بود. یعنی کلا شرکت برق میتونست یه المان خیلی مهم باشه واسه پلیس توی این پرونده. همه حدسا بر این بود که شاید یکی از کارگرای شرکت برق مرتکب این قتل شده. یه بارم یه آقای اومد گفتش که روزی که جسد آنتوان رو پیدا کردن یه آقایی رو دیده که یه کیسه زباله خیلی گنده که البته پر بوده رو داشته با خودش حمل می‌کرده. قیافه اون آدم هم توی ذهن این آقا مونده بوده. بعد وقتی که ازش خواستن چهره نگاری کنه، چهره نگاری رو انجام داد. تصویری که طراحی شده بود کپی برابر اصل خود اون آقا بود. خیلی مسخره است. چرا واقعا همچین کاری کرده بود؟ حالا یا عمد بوده یا غیر عمد. بعد از اون عجیب‌تر این که پلیس الان اومده بود یقه خود اون آقا رو گرفته بود. میگفت که تو این تصویری که برای ما طراحی کردی شبیه خودته، پس احتمالاً خودت قاتلی. اولا که اون چرا چیزی رو شبیه خودش طراحی میکنه؟ دوم اینکه که دیوونه است اگر خودش قاتل بیاد و خودش رو طراحی بکنه. خلاصه این آقا رو گرفتن، دی ان ایش رو با اون دی ان ای هایی که روی جسد آنتوان بود مطابقت دادن. چیزی پیدا نشد، سوء سابقه هم نداشت و خلاصه هیچ داستانی تو اون آقا نبود. فقط حالا یا دروغ اومده گفته، یه چیزی گفته واسه تفریح واسه خنده، خدا میدونه، ولی هیچ کاره بود اون آقا. چند سال گذشت. تو سال 2003 بود که یه آقای 52 ساله از اینایی که توی این کلابای جنسی و توی بارای افراد همجنسگرا زیاد رفت آمد میکنن، توی این کلابا و توی این بارا مینشست و برای همه تعریف میکرد. میگفتش که من کله آنتوان رو توی فریزر خونم نگه داشتم. چند نفر مسخرش کردن، میگفتن آقا مستی، داری چرت میگی، چتی، بالایی، فلانی. ولی یه چند نفر ترسیدن و به پلیس خبر دادن. اون آقا رو دستگیرش کردن، رفتن خونش رو گشتن، همچین چیزی توی خونش نبود. دی ان ایش رو با دی ان ای ها مطابقت دادن، هیچی پیدا نکردن. ترشم خودش اعتراف کرد که فقط داشته گندگویی میکرده و اصلا داستانی نداشته با آنتوان. تا سال 2005 رسید، یعنی 2 سال بعد، یعنی در واقع 10 سال بود که از قتل هری و آنتوان میگذشت. که یه روز ماریا میاد پیش پلیس و میگه که هنگ داره دوباره از من اخاذی میکنه، تهدیدم میکنه، میگه که اگه بهش پول ندم میره و به پلیس، یعنی به شما، میگه که من هری رو کشتم، در صورتی که اصلا اینطور نیست. من برای چی باید هری رو بکشم؟ هری پدر دخترمه. بعدم از هری به من سود میرسیده، من کنار هری که بودم جیبام همیشه پر بوده، دلیلی نداشته که من بخوام هری رو به قتل برسونم. اما هنگ هی به هم میگه که نه، من میرم میگم که تو از من خواستی که هری رو واسط بکشم و در ازاش بهم پول بدی. خلاصه ماریا واسه پلیسا گریه میکرد و میگفتش که تو رو خدا بهم کمک کنید، اینا دروغه، من میترسم که هنگ یه بلایی سر من بیاره. پلیسا رفتن سراغ هنگ و باهاش صحبت کردن و بهش گفتن که قضیه چیه، چرا داری دوباره از ماریا اخاذی میکنی؟ هنگ گفتش که من دروغی نگفتم، راستش اون چیزایی که به شما گفتم آره دروغ بوده، اینکه من و هری معامله کردیم و الوبل، ولی در اصل من سهممو میخوام، سهممو بابت کشتن هری. ماریا خودش از من خواست که هری رو واسش بکشم. به من گفتش که هری رو بکش، منم بهش $600,000 پول میدم. ولی این کارو نکرد و پولی به من نداد. بهش گفتن که مدرکی داری که ادعاتو ثابت بکنی؟ گفتش که مدرکی ندارم، ولی یه مدرک خیلی مهم، همکار خودتون آقای رابه. ماریا و راب دوتایی با هم دیگه منو اجیر کردن و بهم گفتن که برو هری رو بکش، در ازاش بهت پول میدیم. علیه هنگ هیچ مدرکی نداشتن، مجبور شدن که آزادش کنن. اما یه چند روزی نگذشته بود، حدوداً یه 2-3 روزی بیشتر نگذشته بود که تو فرانسه با 3 کیلو هروئین دستگیرش کردن. افسر پرونده هری رفت ملاقاتش، باهاش صحبت
کرد، گفتش که بیا بگو چی شده، تو مطمئنا خیلی بیشتر از این چیزایی که بقیه میگن اطلاعات داری. هنگ هم گفتش که آره من کل ماجرا رو میتونم براتون تعریف کنم، ولی یه شرط داره، اینکه بتونی منو از زندان فرانسه منتقلم کنی به گرونینگن و برام گردونی کشور خودم. البته خب اون افسر پرونده نمیتونست کاری انجام بده واسش، ولی خب چند وقت بعد بود که هنگ بیانیه‌ای داد، بیانیه رو داد به وکیلش همون بیانیه رو عمومی کرد. هنگ گفتش که حدوداً 1 سال قبل از اینکه هری به قتل برسه، من و ماریا خیلی با هم دیگه دور از چشم هری ارتباطمون رو نزدیک کرده بودیم. ماریا با من درد و دل میکرد، از هری گله میکرد، میگفت ازش خسته شدم، خیلی قلدره، خیلی منو محدود میکنه، خیلی اذیت میکنه، یه کاری باید بکنم، باید یه جوری شرش از سر خودم کم کنم. هنگم بهش میگه که من میتونم این کارو واسط انجام بدم، ولی خرج داره واسط، باید $600,000 بهم پول بدی. ماریا هم قبول میکنه. با وجود اینکه ماریا قبول کرد و هنگ هم هری رو به قتل رسوند، اما ماریا نه تنها بهش پولی نداد، بلکه بعدها دست پیش رو هم گرفت که پس نیفته. رفت پیش پلیس و جلو از هنگ شکایت کرد که آره داره منو تهدید میکنه و هری رو هم گروگان گرفته. وقتی اظهارات هنگ به گوش ماریا رسید، همه چیو انکار کرد، گفتش که اصلا همچین چیزی نیست. هنگ کلا فقط بلد اخاذی کنه، فقط بلد تهدید کنه. از همون موقع‌ها مرتب منو دخترمو تهدید می‌کرد و می‌خواست از همون پول بگیره. راب همون افسر پلیس الان دیگه از ماریا کلا جدا شده بود، ولی خیلی جالبه که با وجود اینکه ازش جدا شده بود، اما همچنان پشتش بود، همه جا ازش حمایت می‌کرد و میگفتش که به هیچ عنوان کار ماریا نبوده و هنگ فقط یه آدم اخاذه که بلد دیگران رو تهدید بکنه. وقتی که پلیسا دیدن راب هم داره از ماریا دفاع میکنه، بیشتر بهش شک کردن. گفتن که نکنه هنگ راست میگه و راب هم یه سر قضیه است. از طرفی یه سری مدارک گیر آورده بودن که اشاره داشت به اینکه راب تازگی‌ها رفته تو کار خرید فروش مواد مخدر. نمیتونستن باور کنن چون مدارک خیلی هم شفاف نبود، فقط یه اشاره هایی به دست داشتن راب توی خرید فروش مواد مخدر شده بود. اما خب یه چند سالی گذشت تا یه دفعه راب رو با 4 کیلو ماریجوانا دستگیرش کردن و همون موقع بود که دیگه نمیتونستن انتقالش بدن، نمیتونستن تعلیقش کنن و در نتیجه برای همیشه از نیروی پلیس اخراجش کردن. نه سر آنتوان هیچ وقت پیدا شد، نه آلت قتل. یه نفر به من میگفت چرا میگی آلت قتل؟ آلت قتل کلمه عربی، یه چیز دیگه بود، نمیدونم متداوله که بگیم آلت قتل. اگه شما کلمه قشنگی تری سراغ دارید بگید، ولی خب من میگم آلت قتل. آلت قتل پیدا نشد. آلت قتل شامل هم اون اسلحه هایی بود که باشون به آنتوان و هری شلیک کرده بودن، هم قطعا یه وسیله تیز و برنده‌ای بوده که این اجساد رو مسلح کرده، ولی اون هم حتی پیدا نشد. خون انسانی هم که روی اره توی خونه یوهان پیدا کردن، معلوم نشد متعلق به کیه. با خیلی از دی ان ای ها مطابقتش دادن ولی معلوم نشد، فقط میدونستن که متعلق به انسانه. پرونده خیلی مبهم و پیچیده بود، از یه طرف خیلی سرد شده بود. تصمیم گرفتن که تو سال 2012 دوباره پرونده رو باز کنن و یه نگاهی بهش بندازن. ولی همچنان تمام مدارک اشاره داشت به این که یه نفر از شرکت برق توی این قضیه دست داره، به خاطر وجود ساک ورزشی و اون ونی که اون خانم دیده بوده. اما نتونستن هیچ کدوم از کارمندای شرکت برق رو متهم کنن چون هیچ مدرکی نداشتن. یه موضوع ناراحت کننده ای که هست اینه که به خاطر اینکه هری پولدار بود و آشنا و رابط زیاد داشت، به پروندهش خیلی توجه شد. الان حقیقتا پرونده هری کاملا حل شده. هنگ گفته که من این کارو کردم. درسته ماریا شاید هم دستی داشته، ولی خب قصر در رفته. اما به هر حال ما میدونیم که کی هری رو کشته. یه نفر با جون و دل چند بار اعتراف کرده که من هری رو به قتل رسوندم. ولی واسه آنتوان قضیه اینطور نبود. هم به خاطر اینکه آنتوان تن فروش بود، وجهی خوبی نداشت بین مردم، هم اینکه فقیر بود و هم اینکه دوست آشنایی نداشت که دنبالش بیفته. هری هم آدم محبوبی نبود، اینجور نبود که خانواده‌اش پیگیر بشن وکیل بگیرن، ولی شاید به خاطر پولدار بودنش، شاید به خاطر اینکه قاچاقچی بوده، یه جورایی واسه خودش پابلو اسکوباری بوده، پیگیرش شدن. اما واسه آنتوان اینطور نبود. چند سال بعد یکی از آشناهای آنتوان از یه خبرنگار جنایی میخواد که بهش کمک کنه یه مقاله بنویسه تا بتونن دوباره پرونده رو به جریان بندازن. خبرنگار هم این کار رو انجام میده، مقاله رو مینویسه، باعث میشه که اتفاقا به پرونده آنتوان توجه بشه. میان دوباره پرونده رو باز میکنن، همه مدارک رو بررسی میکنن، یه سری مستند میسازن. اگر توی یوتیوب بزنید یه سری مستندها هست مال فکر میکنم 12 سال پیشه، کیفیتش افتضاحه. شاید تا الان هم هر تیکه‌ای که دیدید من از اونجا برداشتم گوشم، خیلی کیفیتش داغونه. زیرنویس درست حسابی هم نداره. من رو زیرنویسش که میزنم، زیرنویسش هلندی، انگلیسیش نمیدونم چرا فعال نمیشه. ولی کامنتاشو که میخونم، کامنتا رو میتونی بزنی به انگلیسی دیگه. اونجور که متوجه شدم اون شخصی که
اینا رو ساخته، این مستندا رو ساخته، واقعا با دلسوزی تمام پیگیری کرده تا بلکه بتونه پرونده رو حل کنه، ولی متاسفانه موفق نشده. تو سال 2014 جسد هری رو نبش غرب کردن، آوردنش بیرون، یه سری کارا روش انجام دادن. حالا شاید می‌خواستن علت فوتش رو دوباره چک کنن، چون دی ان ای که نمیتونستن روش امتحان کنن، چیزی ازش پیدا نکردن، ولی نتیجه‌ای نداشت. پرونده هری حل شده، بسته شده، ولی واسه آنتوانت متاسفانه این اتفاق نیفتاد. برای همینم نمیدونم دسته‌بندی پرونده امروز رو کدوم وری بذارم توی حل شده ها، بذارم توی حل نشده ها، چون نصفش حل شده است، نصفش حل نشده است. ولی به نظر من اون فرضیه‌ای که نشون میده هری خب به دلایل مشخص کشته شده و آنتوانت چون شاهد قضیه بوده کشته شده خیلی منطقیه. آخه کی با آنتوانت میتونسته دشمنی داشته باشه؟ یه کارگر جنسی که سرش تو کار خودشه. قبول دارم یه سری خلافا داشته، مواد کشیدنش که به خودش ربط داشته، ولی حالا دزدیایی که از مشتریاش میکرده در حد دل دزدی بوده، هیچ وقت هم کسی رو با چاقو نزده بوده، همیشه در حد دل دزدی بوده. بعید میدونم کسی به خاطر این موضوع بخواد آنتوان رو به قتل رسونه. و از اونجایی که روش قتل ها خیلی شبیه بوده، روش مسله کردن، واقعا هیچ جوره نمیتونی منکر بشی، حتی از نظر جدول زمان بندی نمیتونی منکر بشی که این دوتا قتل به هم دیگه ربط داره. ساک ورزشی هم اونقدری به نظر من نمیتونه مدرک مهمی باشه که بگی حتما کسی که این ساک رو داشته، یعنی یکی از کارمندای شرکت برق مقصره. شاید آقا جان همونطور که خیلی از کارگرها و کارمندا اومدن گفتن آقا ما ساکامون رو گم کردیم، ما ساکامون رو به کسی دادیم، ساک اهدایی بوده. شاید خود اون کارگر، خود اون کارمندم به کسی ساک رو داده بوده و اون شخص اومده و قتل رو انجام داده. امیدوارم یه روزی برسه که به آدما فقط رو حساب بانکیشون و وجهه اعتباریشون و به خاطر اینکه حالا صرفا آدم‌های مهمیان توجه نشه، به همه توجه بشه. به نظر من همونقدر که هری سزاوار این بود که به پروندهش توجه بشه و بررسی بشه، آنتوان هم همونقدر لایق این هست که بهش توجه بشه. اونم به هر حال یه انسانه، اگر تن فروش بوده، اگر معتاد بوده، هر چی که بوده، دودش توی چشم خودش میرفته. اما ای کاش میشد که یه نفر به آنتوان هم توجه بکنه و واسه اون هم پیگیری بکنه. اما تهش اگر نظر منو بپرسید، من میگم که آنتوان توی یه ساعت بعد توی یه جای بعد فقط گیر افتاده بوده و شاید چیزی بوده که نباید. این دفعه اولین باریه که واقعا ازتون خواهش میکنم که توی کامنت ها هر چی میدونید بنویسید، اگر که شما نظری دارید که قضیه چی بوده، چون از نظر من هیچ چی به جز اینکه آنتوان شاهد قضیه بوده واقعا نیست. ولی اگه شما چیزای دیگه ای به ذهنتون میرسه حتما بگید، چون خیلی ذهن من درگیر این پرونده است، خیلی به نظر من مبهمه. دوست داشتم که یه اتفاقی بیفته، یه جوری حل بشه. یه مدتی اومده بودن میگفتن که همون قاتل سریالیه که بهتون گفتم، میگفتن که کار اونه، حتی توی مستند به اون هم اشاره میشه، ولی هیچ جوره روش قتل آنتوان هیچ ربطی به اون قاتل سریالی نداشته. بعد کلا اتفاقهایی که قبل از قتل آنتوان افتاده بوده همش عجیب بوده. ماشین قرمز چند بار تکرار شده توی این پرونده، اینکه یه نفر همینطوری بیشتر از اون نرخی که باید به آنتوان پول داده بار اول بوده، چون اینا کارگرای جنسی یه نرخ خاصی دارن دیگه، آقا ساعتی انقدر، نمیدونم چند ساعتی انقدر. طرف دیوونه نیست که بخواد بیاد به یه کارگر جنسی بیشتر از اون حدی که باید پول بده. حتما یه داستانی بوده این وسط، نمیدونم، ذهنم خیلی درگیره. یکم راهنمایی کنید خواهش میکنم ازتون، به جای اینکه من بیام شفاف سازی کنم واسهتون، الان نوبت شماست که واسه من شفاف سازی کنید. خب اینم پرونده امروز، هر چی که میدونستم بهتون گفتم. حقیقتا نمیدونم، واقعا هنوز هم نمیدونم که بذارمش تو حل نشده یا توی حل شده. البته از این پرونده ها یکی دو تا دیگه هم داریم توی کانال، یکی پرونده سوزان پاول، یکی پرونده خواهران چیانگ، که این دوتا پرونده هم از همین پرونده هایی که نه معلومه حل شدن نه معلومه حل نشدن. به هر حال هر چی که هست، امیدوارم که روح هری و روح آنتوان توی آرامش باشه. مراقبت کنید از خودتون. فعلا شبتون بخیر تا ویدیوی بعدی.